دوستا و قومای گل سلام. دیروز ما یک ویدیو جور کرده بودم. من از ویدیو کست ما جواب آقای احمد کاظمی را داده بودم. او کست صرف مو تاریخی غلط بیانیه را کست ما مریضو کست تصحیح کرده بودم. ای کست دیمنه سیکشن از ویدیو است. ما منیزی کست کوشش نم که نظریاتی تمامیش نه، یک چند دنیش چر که ویدیو کست لینک میشه. ما 4 دنیش انتخاب کردم و ما کوشش منم که هر 4 شر کور کنم من از ویدیو. اگر ویدیو کافی لینک تشت ما میتونم مختصر تر کنم. ما معذرت میخوایم. ما کست د بیکیارد خیم و همسایه مو کست د اونجا درو علفای خور درو کټنه آواز ماشین از نه کست شاید آواز از مر دیسترب کنه، آواز شمور دیسترب کنه، آواز از مر کست کافی صاف نه. به هر حال ما کست زولی از معذرت میخوایم. خوب منی ازی کست آقا کست دعوت نه آقای احمد کاظمی منی اول نه چیزا مگه انگریزا مگه مو تمام فسیلیتیز داره لیکن دلیل نداره چرا زنده باشی. این بسیار یک کلان دعوا است. ما چرکی نه صرف خاندوم درباره از نه بلکه ما منیز نه کس درو زندگی نم، یعنی تقریبا کس 16 سال میشه که ما مستن قد از نه زندگی کدوم جایی که سکول رفتم، خاندوم زندگی کدوم، کار کدوم، گفتگو کدی، دیسکشن کدی دیگه مزه خاطر در نظر از ما کی ابزرویشن از ما قصد که فهم از ما است. این حقیقت نداره، این گپ که حقیقت نداره. خب به هر حال چرکی مگه ما علمی سمینار است با کست ما علمی جواب کست برای ایزی بیدم. از لحاظ علمی کسته اینا کسته نفسیاتی والا جواب که میده اور کسته مگه مازلو هایرارکی. مازلو کسته نام یک شخص است مو آدم که مطلب ایره پروپوز کده و هایرارکی کسته حساب کنو که یک درجه د سلسله درجات است. بس او مگه انسان کسته خود چی یک سلسله درجات داره و مریضی که تو ماس پشت مقصد که مو میگشته چر که مگه انگریزا مگه مو تمام فسیلیتیز داره لیکن مو مریض زندگی خو گو مقصد نداره. مگه مریضی که تو از پشت مقصد خو بیگشتی تو باید کسته اول دیگه درجات تر کسته یک از او درجه باید تو تیر شنی. چری د شکل یک پیرامید است. می ضروریات را که مگه مازلو هایرارکی را که درو گپش میزنه ای کسته د صورت یک پیرامید است، د صورت یک مثلث است. مثلث وش نه که مطلب بیس شی کلانه بس د بال کې مورو کسته تنگ شته مورنه د صورت مثلث مثل احرام مصر و الاحرام مثل بیس شی براډ بال براډ مطلب شی ترست که یعنی ضروریات دیگه تو زیادتر است، اهم است. تو باید ضروریات پورا کنی یک درجه بس تو د دیگه درجه ترقی نی بزور تو پورا کنی د دیگه بزور تو پورا کنی د دیگه بس آخری مدارج چی کسته آخری درجه شی اوټه مست که انسان دیگه چیزار کی کوالیفای کدی پورا کدی د آخری درجه ش کسته تو اس پشتی مقصد میگشتی. خب دیگه ما بیل اول مدارج زیر کسته بگم بس از بعد کسته برایشم کسته مثالم میدم. خب د عنوانی اول نیش کسته اونگه فیزیولوژیکال نیډ تو است، بنیادی ترین اولین ترین سطحش کسته. بزمزو خاطر کسته منی اولین ترین کسته مثل چیز است. فیزیولوژیکال نیډ تو چیز است. مثلا کسته گوشنه نباشی، تشنه نباشی، یخ نکنه، تو را گرمی نکنی، جان تو درد نکنه، یعنی جان تو جور باشه. اینی بیسیکل مطلب فیزیولوژیکال نیډز است. تای فیزیولوژیکال نیډز تو پورا نشته تو د نیکست اسټپ کسته نه موري. اگر تو فیزیولوژیکال نیډ تو پورا نبود نه تو تمام انرژی تو تمام چیز کسته پشت مزه که مو بیسیک فیزیولوژیکال نیډ تو پورا کنه. انسان هم کسته نه منی استیجز لایف هم نه تو کسته هم باید تو از یک عمرم تو باید تیر شنی که مطلب علاوه ازی که تو از این چیزا تیر شنی. از او بعدم کسته از لحاظ عمری هم کسته باید توی یک سلسله مدارش تیر کنه. از او بعد تو طرف مقصد موری. این حال فرض کو چه انسان که پیدا میشه طفلی که تازه در دنیا مایه او کسته دمز اول نه استیج هی است. دمز اول نه استیج او کسته تمامی هم غم از او کسته برای امز فیزیولوژیکال نیډز است. نو او کسته صرف برای چیز زنده که کورش پرشنه گوشنک شد گریانه مر شیر بدی خب یا مر کسته غذای نو بدی کورش که پر شد باز قرار خاونه خاو یک فیزیولوژیکال نیډ دیگه است. آرام یا که بزرگ تیم بیدار میشه که پیشاب شوه یا که فرم سال پیخانهش بای باز پیخانهش پیشاب شماد باز بعد باز گریانه. خب باید تو کسته اور ذریعه پورا کنی. باز دیگه چیز ضرورت پورا کنی. اگر یخ کت گرم کت بازو کسته باز گریانه. اون تو خینی چیزا کسته فیزیولوژیکال نیډ است. خب اینی چیزا کسته
او که انت که بچه پرامشه دوم حسیشی که مثلا کسته انسانا که ضرورت داره او کسته تعلق دوم ضرورت کسته چیز است ضرورت سیفتی است تو اگر مو جان مو خطر باشه مو کسته اول کسته سپوشت چیزمون سپوشتی که برای محفوظ باشی. فرض مثال اگر گوجه آتش لگیده باشه تو نزدیک آتش باشی تو دغمی چیز است تو دغمی مقصد زندگیت نی تو خالی میگه ما هم آتش دور شدم جان خطر خدا نخواسته گوجه فایرینگ میشه دماکم میشه اول مردم چیکار اول تو کوشش نکی از منی زو علاقه که درو حادثه میشه زو تو کن سیلاب میشه تو کوشش از منی سیلاب کست تو کنی دور واشه یعنی تحفظ تو بعد از فیزیولوژیکال نید تو بس پشت تحفظ خود تو باید محسوس کنی محفوظ باشی نو همین میترست اولاتای ریزم کست از پشت حفاظت میگشته تو اولاتای کم کټم شن تو خو بیگانه کی ما اونا کی ترس مخره جلدی ډول نه د بغل کی یا د بغل بابی خو یا جلدی تو تان از منی گلی کسته منی خانیخ مورچر کیو کسته حفاظت دیومنه چیزش کسته ضرورت انسان حفاظت اگر تو غیر محفوظ بدی تو دوباره مقصد سوچت نمونی سیمنه چیز کسته او کسته تعلق است تو قد یک گروه هسته یعنی تو باید ایگو کس باشه که تو اونجی منیز گروه تو مطلب محبت تو ملاوشنا او میتونه گروه خاندان تو باشه خانوار تو باشه فامیلی از خود تو باشه قبیله تو باشه یگو قدگو ملک تعلق داشته باشی تو باید یک گروه کسته باشی اینی ضروریات تم کسته همزو خاطرش که بچه ریزت مور اول کسته باید دوست جور کنه از خود یک او دغه مقصد دیت نه او خالی ما کسته منیزی سرکل فرندز کسته ما کسته شامل باشم مطلب ما می اکی ما بابی ما خوار ما بزو کسته بیرو کسته فرندز ما مطلب کزنز ما مطلب شما خودم خبر نه ولا تایریزه تمام او دوباره مقصد کی مفهم ازو بعد هیچ ذات که پورا شد ازو بعد تو سپشت چیز میگشته سلف استیم یعنی سپشت ریکگنیشن میگشته اولتای رزروش که پیش از کناس وقتی که نام نیمچه جوان میشه تازه درو خود خسر خلاص میشه موشن برای ریکگنیشن خو مویای کست کوشش نکی مویای خرست کنه دختر باشه بچه باشه خو مویای چی رنگ معلوم میشه قشایم چی کار معلوم میشه روی چی رنگ است قد چی رنگ است جلد چی رنگ است زبان چی رنگ است چی رنگ کالا کست بوبشم او مردما تو خپل کالایم خندنه کنه بلی رویم خندنه کنه بلی قد خندنه کنه بلی وزن خندنه کنه بلی کوابیم خندنه کنه تعلق کدام خاندان است کدام سوشل استیتس تو خینی چیز است که سلف استیم والا است توی چیزی که تو مقصد زندگی کنی برای بچه‌ای که تازه نوجوان میشه تمامیش کسته مین فوکس شی نیست بس تو این چیزار که تو حل کردی ازو بعد که سلف استیم حل کرد تو از خود یک ریکگنیشن پیدا کردی یک شناخت که تو پیدا کردی ازو بعد کسته تو اعلی ترین مقصد که او سلف اکچوالایزیشن است یک ازو کسته پشت مقصد است تو کسته میگشتی دیگه نال ما مطلب شمار از سلسله مداری چیزی که مطلب تو در اولادی ریزه کټم شه از والا شمار سمجاو کردم شما خبر نگر شما گرد برخ تو کن تمزو ماحول شما میشن چای که در ملک شما باشین مثلا تو د کویتا باشی یا مثلا ما اینجی د امریکا د زی شارش که موست د اینجی باشی شما خبر استن که یک کلان حصه معاشره از مو کسته اونا بیسیکلی هم و غم از نا کسته گرد چند ساده چیزا کسته چکار مخوره صبح کی کار نه تا شاوره پورا افتر کسته کار نه یا فرض 5-6 روز دفتر کسته کار نه اگر مگه یک روز مو کار نکنی مو کسته شاو گوشنه مومنی یا اگر فرض مو پورا کار نکنی پورا مار کار نکنی مو کسته بیل بجلی خود دادن تن بیل گیس خود دادن تن یا کرایه خانه خود دادن میتن تو هم بیسیک ضروریاتی چیزی کسته یا فرض اگر مو کار نکنی چیزا نتنی بس مو کسته قد مردم داری نمیتن خدا نخواسته و فاتیر برداشت میتن یک آرسیر خرچش پورا نمیتنی یا فرمسال عید رمو نمیتنی کن یا مای محرم نظر داده نمیتنی یا عید کلان قربانی نمیتنی تو مردما کسته یک کلان حصی مردما کسته زینش کسته صرف د گرد نمزی بیسیک چیزا کسته میگشته او چیز است او فیزیولوژیکال نیدش است سیفتی است مثل خانواری کسته مثل خوراک مثل پوشاک و غیره کسته ایسی گروه باشه مثلا کسته می مراسمای مذهبی قومی رو ناکس شرکت کنه تا که مردمان که یا شما فور نمیتن شما کس از منیز برو بدر کنه یا یک بلک مردمان سی شناخت که او مردمان مر چیز مگه دواریز مو چیز مگه اگر مویت نکدی مردمان بد مگه گیت کدی مردمان بد مگه ید مر یک کلان حصی مردمان کس زینچ د بلیم زی مشغوله چای که د اینجا چای که د اونجا از این چیزا اونا زینچ برو بدر شدید نمیتن از خاطر ازی که اونا کسته او قص ریسورسز یا او قص وسایل یا او قص چیزا کسته ندارن اکثری مردمان شما گر تو کنه لیکن باوجود هم زیگه باکی ما میزنم
اصل اینال ما کست واپس کست در ما از خاطر از گفتم یک بار کست مو بگی که سلسله مدارج چیزش نه و اکثر مردم کست دنزی چیز اخته از بعد کست ما تو کست گفتم میتونه اینالی خب و انگریزایی که مطلب هایر میدل کلاس تعلق شسته اونایی که امیر خاندان هسته آیا اونا منی زندگی تمام فسیلیتیز داره لیکن گو منی زندگی خو مقصد نداره در نظر از ما کسته بسیار کلان غلط بیانی است بخشش باشه اول یک دنه ماشین بود که الفار کټم کد یار اسه طرف کسته ای همسایه که د تای است همسایه که مو د طرف راست که او طرف سړک است هم خدا خو گو کارونه همسایه که مو طرف دیس چپ داره اوم کسته شروع کده سه چهار همسایه مو کسته دیگ وقت کار شروع کردن جیغ شور است ما از خاطر جیغ شور کسته از معذرت میخوایم امید نم که شما آواز از ما بشنوین من از کسته ما کوشش نکنم زور کسته گپ دی خب آیا اونا که اپر میدل کلاس است اونا که مطلب چیزا ذره چپرشته آیا واقعی کسته اونا هم چیزا کسته تمام فسیلیتیز داره لیکن اونا گو دلیل نداره برای زنده ماندوی خو اگر مطلب قصد که ما شناختم قصد که ما فهمیدم قصد که ما گپ زدم قصد که ما دیسکشن کردم اونا کسته د اسکول هیچ کسته اونا را یاد دادم شم تو خو وقت شما د زی دنیا که آمدین امی دنیا را که د شما د وراثت شما رو ملاو شده شما منیم زی دنیا که تو غمنین شما یک بلوگ زی چیزای دنیا را خوشم نما یک بلوگ زی چیزا دنیا شما میگن یار اینا صحیح نیه اینی چیزا غلطه اینی چیزا کسته باید چنج نه باید تبدیل شنه باید تر نباشه شما بله یک بلوگ چیزای اعتراض دارن در هر جای سر دنیا باشین بله مختلف چیزای می بله سوشل میدیا خودن چم شما برین مردم کسته باره مختلف چیزا کسته دیسکس نه ای ثقافت چی بده ای سه مذهب بده ای تر باید نشنه ای تر باید نشنه این مسئله تو خم نخ تمامیش مطلب چیز است که این دنیایی که تور د ایرس رسیده می دنیایی که تو منیر زندگی نی د وراثت درست ملاو شده تو یک بلوک چیزای زو کسته برست تو ناپسندیده تو میگی نه اینار ما کسته بدلی کن د اسکول لیول اینارم کسته میرم گم تو یک دنیا ما دیک تور د ایرس ملاو شده تو یک بلوک زیج کسته خوش نداره اینال تو چ کار نه رول است تو چیزه د عنوان ازی که مطلب تو منیم زی زمین ماده تو کمی قصد رومنی تو کوشش کنو که ام یک بلوک چیزایی که تو خوش نداره یک کم سے کم یک دو چیز زور کسته تو تبدیل کنی یا کم سے کم تو بهتر کنی تاکہ وقتی که تو از دنیا موریمی دنیا رو تو د وراثت میده د نسل آینده کسته اونا کسته یک بهترتر دنیا کسته داشته باشه یعنی مقصد است تو چیز است که تو یک دنیایی که دستو ماده تو از وقتی که تو موری تو یک بهترتر دنیا کسته تو تاولی نسلی که در اومایه تو تاول زو کسته کنی بازمزو خاطر لیکن شما خودشم خبرن که ذهانت دی مردم لیولش کسته مختلف است بعض مردمایی که بسیار کسته ذهینه اونار کسته ای گفتم شکیار د جایزی که تو را گو انتظار کنی که موتور مقصد بدی تو باید کسته خود تو باید مقصدی از خود خورد تو چکار کنی که دریافت کنی یا که تو جور کنی بهترین چیز است که تو برای خود یک مقصد جور کنی و اگر مثلا تو میگی یار ما او قز لیول ذهانت دارم ما سرچ کنم خود نشتم خب بر تو دریافت کن خب بازمزو خاطر تو منی که اونایی که انتهایی ذهین آدمای اونایی که واقعا کسته ریسورسز هم در ذهین آدم هم است اونا کسته کوشش نه که کلانترین مسائل دنیا رو کسته حل کنه دنوانی مثال ما کسته شمار میدم الان شما الان ماسک شندن نه یرم شما شندن که اون ما کوشش نم که یک ریزه حصه انسانیت در از بله زمین وردنوان مقصد خمگه در از بله زمین کسته مبال کنه اور کسته بله مریخ کسته اونا رو آباد کنه خو وجهش چیز است وجهش خاطر است که زندگی انسان کسته دبلی زی زمین کسته یک بلو خطرات داره این خطرات است که انسانی زندگی از بلی زمین بالکل ختم شده یک شکست خود کلانترین خطر خود انسان است خودم خبره که انسان ها در هتیارا جور کرده که اونا کسته میتونه شهرار کسته تباه کنه و اگر او پورا فول اسپیکترم شکست استعمال شنه زمین پورش ختم نه چقدر که انسانی آبادی است از بلی زی کسته میتونه میتاو شنه پس یک خطر کسته استام کلان خطر خود انسانه بریزی کسته دیوم خطر چانس یک وبایی ناجوری است که انسان کسته علاج نتنه کسته بهتره نسل انسان کسته ختم کنه تا سیوم کسته خودی امی هوش مصنوعی است که هوش مصنوعی قدر ذهین چنو سلف کانشس شنه که مطلب خود مختار شنه وزازو بعدو فیصله کنی که ما نمیخوایم ما انسان نمیخوایم انسان کسته ریسورسز ضایع نه دم رایز ما کسته رکاوټ یا انسان کسته کافی ذهانت نداره اینا کسته اینا باید کسته غول پس شنه باید کسته انسان را باید موقت ماشین کسته چیزا کنی مثلا قد روباتس کنی که اون از انسان کده بهتر از لحاظ نه صرف از لحاظ جسمانی از لحاظ ذهانت دم از انسان کده زور پس انسان از لحاظ جسامت دم کمزور از لحاظ ذهانت دم کمزور پس انسان هر کس پس کنی
و علاوه از او که خطری است که مطلب از بال که سنگ آسمانی باید که او که پورا نسل انسانی که ختم کنه. شما خبر هستین که از انسان پیش اینچ که بسیار مختلف جاندارا بودن، مختلف اقسامی پودا بودن که امروز که نیست. شما خبرین که یک سنگ شهابی که چیزا که لگید در 66 یا 65 میلیون سال پیش که او تمام نسل دایناسور که ختم کرده. دیگه شما خودتون خبرین که دایناسورز که اینجی بله زی زمین که تا قریب 180 میلیون سال که بله زی زمین که وجود داشته. انسان مطلب اگر انسان مختلف استیجز داشته. پیش از انسان که دیگه انسان نما جاندارام که بوده. اگر ما خود هومو ساپین خود انسانا که ما بگیری، انسانا که بله زی زمین که یک لگو 30,000 سال گرفته که تا یک لگو 60,000 سال که دمی قصد دورانی که بیله منده. یعنی توقن دایناسورز توقن که 180 میلیون سال توقن یک لگو 30,000 تا یک لگو 60,000 سال توقن. اونا میلیون زه 100 چند میلیون زه. از مو 100 چند هزاره. دیگر شما توقن که 1000 دانه هزار که یک دانه میلیون میشه. خو اونا که از مو که بسیار کامیاب جاندارا بودن. بسیار لمبا عرصه که بلیزی سر زمین که اونا مانده بودن. لیکن امورم که شهاب سنگی که مات امونارم که پورا نسل شکست ختم کرده. یک دن سنگ شهاب که اور که چیزا که دیگه اور که ماس اکستینکشن مگه پنجم ماس اکستینکشن در نظر ما دیگه شما که سرچم بیدن که منی زو که تقریبا 3/4 تمامی جاندارا و یک پودها که اونا نسل شکست از بلی زمین که مفقود شد. پس وقتی که او در کامیاب جاندارا از بین رفته، انسان هم که چانس که از بین بوره است. و زمزی خاطر اون مقصد تو جور کرده که یار مو چرکی امی هوش مصنوعی که کافی چیزش ده، روباتس که کافی چیزش ده. اگر مو منار زری راکت رایی کنی بله مریخ چر مریخ قابل زندگی خنیه بر انسان نیه دیگه. اینا بوره دا اونچ که کالونی جور کنه، جگه جور کنه، خوراک جور کنه، هوا جور کنه، صحیح تمپریچر کنترل کنه. مطلب دملیم زو جایی که اینا مخصوص میخوای آبادی جور کنه. از بعد باز یک کم حصه انسانار که استسته کم انسانار که اونجا ببره آباد کنه. چرکی اگر از بلی زمین نسل انسان ختم شد، کم سے کم یک آبادی انسان که اونجا بمونه، نسل انسان که معدوم نشنه. مطلب انسان یک سکند چانس که برایش که داشته باشه. توخ مطلب چی قصد یک کلان مقصد است برایزی. خب یک بلوک مردم است که د لیول ذهانت نداره و قصد لیولی چیزا نداره. بزونه یک بلوک که سپوش چیز میگشته. مگه ما که بون خوب ما سپوش یک دنه یگوتر کیمیکل بگشتم یا تر کمپاوند بگشتم یا تر مولکول بگشتم یا تر انزایم بگشتم یا تر پروتین بگشتم که کسته فلانی ناجوری کسته. مثلا یک فوکس خو بر یک ناجوری مونه. یا فر مثال ما کسته گو ماشین کسته امپروو کنم، یا مثلا ما گو اقتصادی مسئله حل کنم، یا فر مثال ما گو سیاسی مسئله حل کنم، یا فر مثال گو چیزا سوسایتل والا مسئله حل کنم. یا خو اگر دزول اولم نبود که مگه ما ذهانت مو قزم نیسته، بس مگه خو عموم مسائلی که آلردی حل شده در دنیا خیلی گلوک مسائل ما مون قدرت گروه شامل میشم که اونا بله حل یک گلوک مسائل کار ما قدرنا کست مدد و او تر کست ما دنیا را بهتر نم. شما وش کردن که گلوک بچه از اسکول کست از کالج یونیورسیتی از بعد منی پروفشنال لایف که مادن اونا کست یک چند ماه خوره چند سال خور کست مورن برای مردمایی که به خانمان برزنا کست خانه جور نه. شما خبر استین هوم فار هیومانیتی سامثینگ مطلب امزوالا کست یا فر مثال کست او جایی که مردم آب شامدنی نداره، آب خوردنی نداره، برزنا بور آب بدرو، یا اونایی که بجلی نداره، سولر سیل وغیره کست برای مردم جور کو. یا بور یک سی زندگی خو جایی که مردم استاد نداره بور کست پڑھاو کنه مردم یا که فر مثال بورو گو جایی که درو جنگل کٹائی میشه، مثلا تو بور بگی ما جنگل میفوز من، یا گو جایی که جیل میلش ده تو کوشش نی جیل صاف بیلی صاف کنی یا صفایی کنی تا کنجی چیزش نه. یا گو مقصد خور میله که ما گو درختی که درو نسلش معدوم میشه بچاو کنم، یا گو گول را یا گو اینسکت را. خلاصه کست توخ کو مختلف لیولار کس بیستی چیز است، کس د بیستی ذهانت چی، د بیستی صلاحیت چی، د بیستی وسایل چی، بیست چیزی هر کدام شکست کوشش منن مقصد خیشته که او دنیایی که اونا رو در ارث ملاو شده وقتی که اونا از دنیا موره یک دنیای بهتر کسته در جهت. ما گفتم که مطلب این پورهش نیه، این مطلب یک ریزه حصه معاشره است، چرا که اکثری حصه معاشره کسته
در زی لیول که مطلب تو سلف اکچوالایزیشن میگه دزویج نمیرسه اونا کسته دموز بنیادی هم فیزیولوژیکال نید خوره هم سیفتی ده کسته همون که تعلق مخده یک گروه باشه همون که ما یک شناخت داشته باشم سلف استیم ما اکثر مردم ها در این زی لیول کسته بود بس اونایی که مطلب حساب کنو که بهتر ذهانت بهتر مواقع بهتر وسایل که در او کسته در لیول چیز مارو کسته در لیول سلف اکچوالایزیشن کسته ماره پس ما کسته دوباره گپ خو مگم آقا کی دعوا منه که انگریزا مگم مو تمام فسیلیتیز داره لیکن مو دلیل نداره که چر زنده باشی در نظر از ما کسته غلط بیانی است یک کسته بسیار ناانصافی ولا گپ است خب دیونه گپ که اونا گپ شمیزنه او کسته از گپی یک فلسفیانه بهسر بال نه او کسته گپی پازیتیویسم است کم خاموش شده یک دنه دو مسائل خاموش شده یک دنش کسته توالی شروع چنگاوا امیدم که مطلب آوازایم سم بهتر باشه که جخشورا کم شد دیگه زولی از تبال مسئله از جخشور کسته معذرت میخوایم خب پازیتیویسم کسته او درو چیز مگه انسانا کسته هر چیزی که مثلا دمانی 5 سنس مبایه مطابق از نظریه کسته مطابق از سوچ مطابق فکر هر چیز که منی از 5 سنس مبایه مور که ما حواس خمسه مگی خمسه عربی لفظ خمس عربی لفظ 5 را مگه حواس مفهمی حس را مگه دیگه می 5 دنه مثلا کسته بینایی تو حسی اسمیل تو کسته تست تو زبان تو جلد تو که مطلب گو چیز تو ټچ منی مثلا گرمی اخیر کسته تو محسوس منی شنوایی تو یعنی میشنوی یعنی 5 حس را کسته در اوگه مثلا مگه هر چیز که مطلب منی از 5 حس پای حقیقت داره هر چیز که مثلا کسته منی زی حس که نه او کسته حقیقت نداره خب در نظر منی زی گپ غلط چیز است این گپ کسته در نظر از ما کسته بسیار مطابق عقل است وجهش از خاطر است هر چیز که در ذهن تو آمد تو باید یک مکانیزم داشته باشی یک طریقه کار کسته داشته باشی که تو وریفای بتونی نه که مثلا کسته چیز حقیقت چیز کسته فکر است و چیز کسته اسپیکولیشن یا مثلا کسته چیز وهم ته چیز کسته گمان ته وهم و گمان خود تو از حقیقت خود جدا بتونی گو طریقه کار خو باشه بس شاید اینا کسته تر ارگیو کنه نه یار مو کس ضرورت نداره گو مکانیزم داشته باشی خودی تعقل کسته می که تو خود تو فکر نی می که تو خود تو تعقل نی می کسته خود چی کافیه می که تو یک دلیل داره تو یک ریزن که تو داره خود که تعقل نی می تعقل کسته کافیه که مثلا کسته تو وهم و گمان را کسته از منی فکر کسته جدا کنه خب علی مطلب اگر ما فلسفیانه بحث کنم برای یک بلوک دوستا کست از دیسترس از نشاید اگر برو در نشنه مثلا کست شاید بورینگ باشه بیل ما مثلا از ریل لایف کست برایشم کست یک مثال بدم خب اینال در عنوان مثال کسته ناجوریر کسته شما بگیرید خب یک چیز ما میگم خوب که شما وش کده باشین ما مطلب که یال خو مطلب 16 سال شده اینجا آمدم مطلب کم ریزه که بدم شکست بنداری کسته ما در کویته کسته وش کدم که خاطر نور چکار نمگه یار کسته تو مگه خود تو نفس تنگی داره خب یک وجهی که مطلب تو نفس تنگی داره از خاطر زی که خون است تو بد شده خون تو بد شده بیا کسته ما کسته خون است تو کسته کم برو بدر کنم خون بد از منی جان تو بدر کنم اون نفس تنگی تو کسته روست میشه خب اونجا رفته اون خاطر نور چکار نه او خاطر کسته یک رکش کسته میز نشو مگه روش کداشین در چاقوی کن در کم کیلو ولا چاقو در انزل وزن از بنی چی یک دانه رکش کسته مونتینه بزو کسته خون کم مور تون خون واقعی کسته خون سیاه از بعد میگه توخ کو این خون سیاه کسته این خون تو خون میلیته و یک خطر که خون راست بزوات خون کسته دستایش پستانه مطلب خون روگ منه بزوات و خو پلیسیبو افکت دیگه د لاس چیزا کسته و خاطو کسته فیل نه که و ما گو کار شده گو علاج شد و نفسیاتی اثر اندازه گان ما کسته نفس ما کسته بهتر شد لیکن حقیقت است که او چیکار میشه تو خو اگر تو لیازی تعقل بگیری سر دلیازی فکر خو بگیری سر دلیازی دلیل کسته بگیری گابوزو سای ما تو د پیشچیم خوش کدی وقتی که راگازور که منطقه از منیز خون که ما دو کسته خون سیاه و خون تیره و خون سیاه تو میگه هر خون سیاه واقعی خون میله و دیگه د زین است ما خون سیاه خون تیره میله دیگه از منی جان که برو بدم شه از وقت تو خاطر میگه تو بهتر فیل احنان ما کسته بهتر محسوس میگه تو نه صرف کسته خون میله برو بدر که تو کو تو کسته بهتر شته لیکن گرتور کسته وریفای کردنی باشی مثلا اونایی که دمنی مدیکال است اونایی زی کلو کی وش کده مثلا کسته مکانیزم که خبر است اونا چیز میگه
او ای خاطو کست از خاطر زی نفس شتنگا که انمیک بوده مثلا کست ای کست شکاری کم خونی بوده و شما خبر هستین که رید بلد سلز تو خون تو مختلف خلیات داره دیگه خلیه سفید داره که مثلا کست برای دفاعی جان است پلیتلیتس داره برای اینکه خون تو لختنه از خون ریزی بچاونه و کست خون سرخ داره رید بلد سلز داره که مطلب کارزوی چیز است که اکسیژن کست جان تو بره حالا اگر تو شکاری کم خونی بودی انمیک که تو بودی خون منی جان کم رید بلد سلز کم بود تو یک چیزش که علامت نفس تنگی داره شما شاید تر پیشنت ها روش کده باشین یا تر مردم ها کسته وش کده باشین که سیکل سیل انیمیا داره یعنی مطلب خونش خود داره لیکن رید بلد سلش کسته شیپش کسته خراب است از خاطر ناجوری کسته و ناروش که نفس تنگی نه منده موشن جلدی منده موشن نفس تنگی نه او قطاش تلخه جانش کسته درد نه ما خبر نیم شما نه ریال لایف وش کده نه کده ما من ریال لایف کسته وش کدم آدمایی که مطلب سیکل سیل انیمیا داره و سیمپتومز شم وش کدم خالی خاطو بیچاره کسته انیمیک است و کی است از خاطر امزو که اکسیژن پراپر نمیرسه و کسته جلدی منده میشه نفس تنگ میگیره و قطعش تلخ منه جانش کسته درد میگیره بس پیش کسته بند مورش کسته بند کسته راکش مونتینا خونش کسته برو بدنه ال د نظر تو مسئله حل کدی او مسئله پیچیده کد او خاطو کسته از اول خون چی کم بود که تو خون که تو مزید بدر کدی خو تو امو انیمیا زور تو متر کدی دیگه او خالدی شکار کم خونی تو مزید خون زور کم کدی تو فول بدتر کن برای وقتی طور پر امو لازم است و خاطو خیال نکی خدمت ما درو علاج مشروط و یک نفسیاتی طور پر خود کم تا بهتر محسوس مونه وقتی طور پر او کس درو چیکار میشه شیر زین زور کس درو بازی میدم اون چیز که درو میگن و بازی نمیزو خاطر خوب میسن لیکن چند روز بعد تو نه واپس مسائل شکست پیدا شد واپس کس سیچویشن زو کس چیکار شد سیچویشن زو کس خراب شد خب یا امیتر کس قصه چیز است پیشی مردم موره گو کسته دیهایدریت است خو الکترولایت امبالانس کسته مثلا کسته داره و شما خبر هستین که اینا خو یک بلوک مسائل داره مثلا کسته الکترولایت تو که امبالانس میشه رفتار دل تو کسته چیزا میشه بله نفس تو کسته سر انداز میشه منده میشی جان درد میشی کنفیوز میشی خود خبری چیز است اور کی موره اونا مگه یار خو اصلی ترسته که تو کسته صفرایی گو مسئله داره کسته ما کسته ترچ کار کن اور کسته اولتی دلجینه د سرچ کسته اور مگه تو نه دان کسته ناخون چقی کوم نه دان او کی اولتی نه او چ کار میشه وقتی که تو اولتی منی مزید کسته از منی جان تو لیکوید کسته برو بدر میشه مزید کی مینرالز منی جان تسته تو کسته برو بدر میشه د جای که تو مسئله حل کنی مثل خون وری تو مسئله کسته مزید پیچیدن وقتی طور پر اون گهان ما کسته کم بهتر محسوس کرد لیکن از بعد کسته واپس امون کسته کامپلیکیشنز برش کسته میشه تو او درو تعقل نه عقل استعمال نه دلیل ریزن تو درو میگنی که مریض کسته وقتی طور پر بهترم شد و تو محسوس منی خال خون میله ولا قصه چیز است خوشم خودم خبر است ما پیش از اینکه دونج بول خالی که التی نه خو الکترولایت شیم بالانس کامپلیکیت موشه دیهایدریت خو مسئله موشه زیادتر موشه لیکن ما پس دوباره خون برم که خون میله را که مطلب شما رو میگه او بیسیکلی خون میله نیه خب شما خودم خبر هستین که مو دو رنگ رگ داره نه یک رگ است که مثلا کسته خون را از منی دل کسته مبرد منی پوره جای کسته میرسن که شما کسته چیز میگن و شما آرتریز میگن شما کسته شریان میگن بس یک خون که از منی دل مبرد تمام جان تو یہ اکسیژنیتد مثلا وہ اکسیژن رو مبرد تمام جان تو نه بس امزو خاطر خون کسته تر لایت سرخ است هلکه سرخ است روشن سرخ است امزو خاطر طور که چیزا کن تم گوی خونی صاف است لیکن ام بازمو خونار که واپس از منی خلیات میگره واپس کی طرف دل تو میره او کسته منیش اکسیژن کمه منیزو کسته کاربن دی اکساید زیاده بس امزو خاطر کلر ازو کسته تیره تر دارک تر است بس امزو کی چیزا والا کی برو بدرمونه او خون میله نیه او بیسیکلی چیز است او ورید ترمنه اور کستمو یک خوشریانه که مطلب خون اکسیژنیتد مبره که مو آرتریز میگه وی که واپس میره او ورید تست یا وینز که مو د انگلیسی میگه واسه خاطر او وینز شرکت نه او که ما خونی تیراتر خو مطلب مشست که نی که مطلب خون میله او مسست است که بنیزو اکسیژن کم کاربن دی اکساید درو زیاد است واسه خاطر کسته دیگه نال تو خیلی چیزار که است خبرم شه لیکن اگر تو مطابق خیال تو اگر تو خبر نباشی خون وش نکده باشی خونی کی از منی آرتریز برو بدرم شه خونی که از منی وینز برو بدرم شه یعنی تو فرق زور که تو نفهمی تو او خونی صافی که است خون میله ور که تو وشم د پیش چم کدی ور شکست بندم که برای تو اکسپلین منه تو تعقل دیگه عقل تو قبول نه چم تو میگن چم تو قبول نه عقل که است تو قبول نه یمکن تو خو که است فکر تو وریفای نمیکنم زو خاطر
تو برای که یک گبی که تو شنیدی تو برای که تو وهم و گمان را کسته تو کسته از چیزه کسته از منی فکر کسته تو کسته جدا کنی از منی حقیقت که تو رو جدا کنی تو باید یک طریقه کار کسته داشته باشی و او طریقه کارش کسته از لحاظ ساینسی کسته موست که تو تجربات منی آزمایشار منی بار بار کسته تو آزمایشانی مطابق نتایج آزمایش کسته تو میگی خو این چیز که مطابق عقل مخصوصی میماد خب مطابق دلیل کسته صحیح میماد مطابق چیز صحیح میماد آیا کسته در حقیقت صحیح است یعنی تو باید او را آزمایش کنی تو از منی آزمایش کردی بس او آزمایش تو دیگه آدم کسته مزید آزمایش کرده وریفای نه خب این آدم آزمایش کرد ما آزمایش کنم اگر او آزمایش کرد یک نتیجه بدر کرد ما آزمایش کرد نتیجه از ما مختلف و بازم قبول نیه مگر ما تو میتونی اون چیز پیش تو گو غلط کار شده تو میتونی گو چیز میس کرده باشه گو چیز پیش تو کل شده باشه گفتی آزرگی کسته دیگه مزو خاطر تو که یک چیزی که وریفای نی زیر آزمایش دیگه آدم که مو آزمایشار نه او باید کسته سیم نتایج کسته برو بدر کنه کم نزدیک نتایج داشته باشه کنسیستنسی کسته بریزو لازمی اگر نتایج مختلف آمد میگه نه این کسته باید دوباره کسته مرتو کنی گو جای کسته پیش مغلش تو تعقل تو است گن تعقل تو رو تا یک میتونه تو رو بازی بده میتونه کسته تو رو گمراه کنه میتونه کسته تو رو چیزا کنه مثل چیز وری مثل می خون را کسته تو منش کسته تو برو بدر من دیگه خو ما میخواستم کسته از کویتا والا مثالی چیز دارم کسته بدم لیکن ايش کسته رو 3 منیت کسته مشه معنا میخوام کسته تیم شم ضایع کنم مو کسته دومنش کسته برای پوزیتیویزم که شد سیمنشی که وګه د سیمنه سوال کسته آغا مگه یو سوال است که انسان را کسته بیچاره کده سوال کسته کم دور دراز است ما شما میخوایم جواب زی کسته کم شما کسته وسیله کنین ما کوشم کیستز بگم دیگه تایم شما ضایع نکن خو سوال چیز است مگه چرا هستی وجود داره و چرا ناهستی وجود نداره یعنی امی کائنات که شما میگه نمی هر چیز می چیزار که مو چیز میگه در انگلیسی things میگه دیگه نه چرا وجود داره چرا باید کسته ناتینگ نباشه مثلا کسته هیچ چیز وجود نداشته باشه هستی بالکل وجود نداشته باشه خب می پیش دو چوایس یا هستی است یا هستی نیست دیگه اون میگه یار اگر امی هستی که وجود داره امی باید چرا وجود داشته باشه دلیل هم چیز است ریزن هم چیز است کاز هم کسته چیز است ای برای مطلب ما خو مطلب جواب از لحاظ ساینسی مثلا کسته ساده چرا که از لحاظ ساندی یک زمان کسته ناهستی وجود داشته یعنی مثلا کسته موږ یک سینگولریتی او پوینت که مو ناهستی میگی یک پوینت بده که مطلب کائنات هیچ وجود نداشته باشه درخت و پرخت و جانور و انسان و ستاره و پلنیت و هیچ کدام از کسته وجود نداشته یک سینگولریتی کسته بده خو از بعد کسته مطلب دماغش بیگ بینگ شما خبر است نه تمام از یونیورس کسته آماده و عمر زوم کسته 13 بیلیون چند سال است 13 بیلیون و 8 سال است بلکه ما مطلب کسته وریفای کنم لیکن شما خودون شما کسته وریفای میتونن 13.8 بیلیون سال پیش کسته شده مطلب می عمری کائناتی که ما داریم از او پیش کاشت از او پیش کسته مو خبر نی میتونه از او پیش کسته امزیالا یونیورس بوده او کسته از بعد تو که انرژی خور خلاص کرده از بعد کسته است شرینک کرده رفته طرف سینگولریتی آیا این تسلسل ازی است آیا مثل ازی و مزید کائناتی دیگه است دیگه مو خبر نیست این تمام چیز را کسته نشان میده این تمام کسته محدودیت علم انسان را کسته نشون میده این چیز کسته د ذهن خبرین این بسیار امپورتنت بریزی کسته خب امی کائناتی که مودری این کائنات از مو کسته 13.8 بیلیون سال کسته جوړ شده خب زمین از مو کسته که عمرش جوړ شده او کسته 4.5 است 4.5 بیلیون سال کسته پیش ده یعنی د غول کسته 9 بیلیون سال فرق امزو که مطلب کائنات که مطلب آغاز شي که موشه تا که زمین د وجود مایه 9 بیلیون سال کسته گیپ 9 بیلیون کسته بسیار کلان منی هر بیلیون کسته 1000 میلیون شما باید کسته زین خور کسته بگیرین خب یعنی فرق کسته لیکن مو تازه خبر است مو مطلب مو چیکار نه کی ما مطلب به اول کی وسعت یونیورس بگم تا کی حیثیت انسان را ما برش بگم وازمنی دل از ما یک نتیجه بدر کردن کی جواب ازی کسته خود به خود ذهن شم خود به خود کسته واضح شم ما خود چم میخوام دزو نتیجه کسته بیرسن خو امی مطلب اینالی کسته امی بیگ بینگ شد خو می مطلب کائنات که مت عالم منی ازی کائنات کسته از 100 تا 200 بیلیون گلکسی است گلکسی خب یعنی کهکشان کسته و منی هر کهکشان کسته تقریبا بیلیونز و میتن حتی که تریلیونز ستاره باشه دوباره کسته برش میگم خب
منی کائناتی که مدره منی یونیورس که مدره منی کست از 100 تا 200 بیلیون کست میتونه چیزا باشه کهکشان باشه خب و منی هر کهکشان میتونه صدها بیلیون و حتی میتونه تریلیون دیسا تریلیونز کست ستاره باشه و هر ستاره نالی سورج از مو کست روز از مو کست یک دن ستاره خو و هر ستاره کست میتونه از خود یک بلوک پلانتس داشته باشه یعنی نظامی پلانتری سیستم می که مو داره منظومه شمسی که شما کست در او شما گین که روز کسته یا خورشید یا سورج کسته یک دانه ستاره د گرد از یک بلوک سیارای دیگه کسته چکر مخره خب که زمین کسته یک از سیاره است خب بس هر سیاره کسته میتونه گرد خو ماه داشته باشه یک دانه ماه چند دانه ماه یک بلوک ماه کسته داشته باشه دیگه شما مطلب ما شمار درو چیز میگم مطلب شمار وسعتی چیزر کسته توخ کن وسعتی کائنات توخ کن خب تو میگی درو از تو سوال نه کیار می things کسته می یونیورس چر وجود داره تو درو دوباره تایم شی گفتی که مثلا 13.8 بیلیون سال کسته در وجود مادت و این قص کسته وسیع است این دزی جواب کسته چیز تعلق ش داره تعلقش کسته تعنوزم کسته صبر کن خب ما گفتم که امی قص کلو کهکشان خب کسته چی قص کهکشان که منی 100 تا 200 دنه منی هر کهکشان میتونه چی قص ستاره باشه بیلیونز یا تریلیونز و هر ستاره کسته میتونه از خود یک منظومه شمسی و یک خود یک پلانتری سیستم داشته باشه خب دیگه از منی زو کسته از ستاره از مو کسته نامش خورشیده خب یا مثلا روز یا سورج کسته مو میگه این کسته عمری زمین از مو کسته 4.5 بیلیون سال است منی اینمزی کهکشانی که مدره که یکی از بیلیونز مطلب می چیزا کسته یک از بیلیونز کهکشانای دیگه است نام از کهکشان مدره کسته میلکی وی بخشش باشه مچر منی دان کسته خب نام از است میلکی وی ورم شما خبر است علی د کنارای هم میلکی وی مطلب کسته مو د اگزو پلانت کسته یک دنه على زمین از مخک سیاره نه یک سیاره دیگه اونا کسته دریافت شده خب بل ما نام از سیاره بگم نام از سیاره است PSR B1620-26B نام از است خب یعنی کسته ما شماره زور کسته داد مکچر کس خود یک شماره داره عمر ازو کسته چقدر است عمر ازو کسته 12.7 بیلیونه یعنی مطلب ما درو چیز گفتم وقتی که یونیورس از کائنات از مو شروع شد آغاز شد و کسته عمرش 13.8 بیلیونه لیکن عمری از این سیاره کائنات نمیگم کهکشان هم نمیگم ستاره نمیگم یک دانه سیاره ما درو گپ شنیدم عمر از کسته اورم کسته منی میلکی وی از مو یعنی منی کهکشان از مو است عمر از کسته چقدر است عمر از کسته 12.7 بیلیون یعنی اثر کائنات کده او صرف 10 بیلیون سال ینگ تره یعنی جوان تر است یعنی دمانی اولین 10 بیلیون سال کسته یک بلوک کسته چیز سیاره یک بلوک کسته ستاره جوړ شده یک بلوک سیاره هم کسته جوړ شده یعنی او از عمر ازو کسته از عمر زمین از مو کده 2 برابر است یعنی عمر زمین از مو 4.5 بیلیون سال است عمر ازو کسته 12.7 است 2 برابر چی بلکه 3 برابر درو گپ شمیزم خب ما چر درو عمر ازی سیاره قدزی سیاره عمر زمین در قدزو سیاره ما چیزن تو منی 4.5 بیلیون سال چیکار شده که د منی امزی کسته منی زمین زندگی ما خو وی زندگی کسته استسته ارتقا کده مختلف جاندارا ماده و جاندارا کسته از بین رفتن تا که انسان ماده و انسان کسته او قدر ذهین است که او کسته درو چیکار نه کی مثل خود خو یک ذهانت دیگر درو جور منه که او ذهانت کسته بنیاد چی دبل بیولوژی نه اینال مثلا مو بنیاد از مو خود خبر بله کربن دیگه نه مو کربن و هیدروژن و اکسیژن کسته است ارگانیک کمپاوند لیکن او کسته بنیاد چی دبل سیلیکون است نه شما خبر از من دیل کامپیوتر بدارم هوش مصنوعی شما درو گپ شمیزدین رنگیز مور خو چیپ نداره موی نداره دندو نداره نان نموخره پیخانه نموره بخشش باشه عرصی نه ونه مطلب اینی گوار کسته نه منه یک ماشین دیگه لیکن ذهانت لیول ذهانت زور تو خزبولی بلوک انسان کس لیول ذهانت زو درو تیز مره و هی تانوز رو شروعات شسته هی تازه شروعات شه پیش تو کنی که درو چیکار میشه خب چرا ما تمام از قصار کدم چرا که این سوال را که مومنی این سوال ازیوم ایرمونه ما تمام از قصار بیکگراند برایش کدم که شما رو این نتیجه برسن تمام از این سوال کسته این کسته ازیوم مونه که می پوره کائنات کسته برای انسان خلق شده
زیل تصور نه یعنی انسان کست مرکزه مقصدی کائنات است مقصد چی موی منزل چی مو خلیفه خدا است مو کست تمامی چیزا کست بریز مو کست خلق شده این چیز است هم در ذهن شما که می وسعتی کائنات که ما در گپ شد زدم که مطلب کست بیلیونز والا کهکشان منی هر کهکشان تو کست بیلیونز والا کست ستاره هر ستاره از خود منظومه داره نه لازمی هر ستاره داشته اکثر ستاره که خود منظومه داره که مثلا منیزو یک بلوک سیاره داره و یک بلوک سیاره است که عمر از نه از سر زمین از مو کده یک بلوکه حتی که منی امی کهکشان از مو منی ملکی وی شما گفتم دیگه سیاره دیگر که عمرش از سر زمین کده 3 برابر خود دوستا شما کست وسعت کائنات داره توغمنین و ایرم توغمنین که سیاره‌ای که مطابق سر زمین 3 برابر کسته عمرش زیادتر است در نظر شما کسته چقدر ذهین جاندارای دیگه کسته که اونا شاید از سر انسان کده بسیار بسیار زیاد کسته پیشرفت باشه بسیار بسیار زیاد ذهین باشه چقدر میتونه کسته وجود داشته باشه ما از لحاظ چیز میگم از لحاظ شماریات میگم از لحاظ استاتستیکس میگم یقینا مو کسته برای شواهد کسته نداره مو کسته واقعا اوش کسته نکده لیکن شما کسته بیل ما یک مثال کست از بلی زمین کست ما شما رو بگم خب باز از بعد مو کست طرف اصلی مسئله کست موری که اصل مسئله کست و جواب وزیر کست میده خب بلی امزی زمین که موسته حتی که مثلا کست شما خود شما رازی پیش که کم پیشتر گفتم که مثلا 65 سال پیش کست اینجا یک دانه چیزی که مایه استروید مایه و کسته بلی زمین هر چقدر که نسل دایناسورز بوده اونها کسته ختم منه حالی دیگه مثلا کسته در سالی بیل که ما مثلا کسته نام شیر بگم شما کسته در 1980 کسته یک دانه پلینتالوجیست همونه که قد فاسیلز کارنه در نامی دیل رسل کسته او یک تصور را پیش کرد که مثلا اگر 65 سال پیش اگر مطلب دایناسورها کسته نسل چی از بین کسته نمو رفت تا این زمان را کسته امکانی ایولوشنی کی بود امکان ایولوشنی دایناسورایتس بود خوی دایناسورایتس کسته چیز بلاسه دیگه او زمان کسته در بنیاد موضوع دایناسورز که از بین رفته در مو 65 میلیون سال پیش رو میگم یک قسم مطلب کسته اونجا دایناسور دسته در نام ترودان کسته ای کسته چیکار بودی مثل انسان ها میته انسان بله دو پای خسته دینه اور کسته بایپیدل مگه ای کسته اونا کسته نه صرف بایپیدل بود بس که مطلب تر ناخونا داشت که اونا کسته میتونست منیپولیت کنه تا که دست انسان اینا نشانیه ذهانت دیگه مطلب تو دست که انت مثل پنجه ورسته مطلب است که تو اوزار استعمال میکنی بس دیوم کسته مغز از کسته از لحاظ جسامت چی کسته مغز کسته کافی کلان بود خب دیگه اون گفتی مطلب 65 میلیون سال پیش اگر در دوی استیج رسید که مغز از جسامت شکست از جسم شکست نسبت جسم شکست کلانتر باشه و ناخونا داشته باشه که مثل ناخون انسان نورخونی مطلب قریب دیگه مطلب مثل از مورد صلاحیت داشت که مطلب منیپولیت کنه و بلی دو پایخ کسته درو ایستا داشت یعنی بایپیدل کسته این درو رجحان ازی کسته مو طرف بود اگر مطلب اگر او کسته از بین نمرافت منقرض نمشد نسل شی امکان بود که مثل همیتر که انسان ها ذهانت در انسان جور نمیشد لیکن مثل انسان ها کسته همیتر ذهن همیتر مثلا کسته غالب میماد بلی دیگه جاندار البته یک بلوک مردم است که میگفت نه کسته اونا چرکی مغز کسته مختلف است شیبی ناخون کسته مختلفه نه امکان نبود کسته باشه لیکن یا خو چانس ازی که بود که شونه چرک مور گفتم نمیتونه ثبوتم نداره که مو واقعی بگه 100% مو بگه مشود یا نمشد مو چیز نمیشه لیکن امکان ازو کسته بود یک و دوم گپ حتی بلیم زمین در گپ میزنم حتی که اگر مثلا مثل انسان وری در ذهن چیز کسته در وجود نمیاد اگر 65 میلیون سال پیش اونا کسته از بین نمرافت مطلب نسلی دایناسورها منقرض نمیشد چرک اونا زمان تاپ پریدیتر نه این حال مثلا کسته انسان است کلانترین شکاریش کسته کینگ کسته انسان است او زمان کسته اونا اگر اونا بود د وقت که د موجودیت دایناسورها کسته امکان ازی که میملز از منی دل میملز که میملز کسته انتر ایوالوشن از دل زو پرایمیتس پایم از دل پرایمیتس کسته مو رنگی هومینایدز وری کسته که موی از بعد باز نسل انسانی از منی زو کسته برو بدرش نه چانس ازی کسته نبود یعنی اگر دایناسور منقرض نموشد نسل چی امروز کسته انسان در زمین وجود چی نداشت یعنی امکان وجود انسان کسته زیرو کسته مشد چرا خاطر چرا که اونا تا پریدیتر بود و د موجودگی از نکسته میملز ریزه هی مومنت کسته مومنت و اونا دامینیت نمشد تمام جای نبود چرا که اونا کسته مسلسل تای زور شکار بود
از خاطر وجود انسانی که است هیچ نمیماند. خب ما مثالار چر دادم. یک وسعت کائنات، زمینایی که سرزمین که کلو ستارهایی که بسیار در حساب تریلیون زمینایی که در حساب از او قدم مقدارش زیاد است، از زمین که 2-3 سال 2 برابر 3 برابر که است کهنه است. پس چانس ازی که مطلب در اونجا چیزا باشه بسیار بسیار کست زیاد است امکانات چی و میتونه از مو که سالها پیش کست ماده باشه. پس یک مقصد تمام از گبی است. یک گب که انسان که اگر مو تر تصور کنی که انسان واحد ذهین جاندار است در من پوره کائنات کست، ای بسیار کلان غلط فهمی است. ای صرف مو یک هی طریقه مو اکسپلین میتونی اور کست مو چیز بگی انتروپوسنتریک است. یعنی مثلا کسی مو بگی که انتروپو مطلب انسان، سنتر مطلب مرکز، یعنی انسان محور در دیگه زبان فارسی زبان نظری مو، یعنی دزی چیزا که است که انسان سوچ نکیار مو کست مرکزی یونیورس است، تمام چیز بریز مو کست خلق شده. خب مثلا مو خلیفه خدای، تمام چیز گرد از مو مقصدی کائنات است. ای بسیار کلانترین غلط فهمی انسان است. ای کست نشانی تکبر انسان است. ایر کست اگر تو در زبان سیاسی بگیم زل است که تو بگی هیومن اکسپشنالیسم، یعنی مثلا انسان کست اثری دیگه جاندارا مثل قانونی که دبلی کائنات بلی دیگه اپلای میشه و کست برای انسان کست اپلای نمیشه. انسان از او که چیز است مختلف است، یعنی مستر دیگه جاندارا که بسیار کست مختلف است. الان که این دعوا کسته همینطور که ما شما گفتم دیناسور اینجا بوده، اونا که 180 میلیون سال قریب کسته دبلی زمین کامیاب زندگی تنیستن. انسان ها کسته چی خواهد 130 1,30,000 تا 1,60,000. یعنی مو بسیار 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 ریزه وقت، بسیار کم وقت است که مو زمین بوده. در مقابل از مو بسیار کامیاب جاندارا کسته اینجا بوده. نسبت از مو خو بکتریا کامیابه که استما مول بوده تا هنوز رسته، تا هنوز دامیننت که منی بینی مویم بلی مویم بلی روی مویم بلی کوری مو قز مو خود خلیه نداریم، قز بکتریا زیاد کسته بلی جان از موست. هر خوراک تو مخری تو نار کسته فید نیست، بلی سوشت بلی ایموشنز تو بلی هر چیز تو کسته سرنداش بلی صحت ناجور میشم اونا رول داره جور که میشم اونا کسته بنیش کسته رول داره. دیگه نال مثلا کسته از نسبت انسان کده چایی که انسان بسیار از لکی بوده، بسیار خوش قسمت بوده که دیناسورها که از بین رفتن و واقع شدن. برای انسان که است خالی جگه بوده، برای انسان نه برای میملز که است خالی جگه بوده، خالی که دیگه چیز نبوده. اونا که است اینجا آمادن که پاپ چیزاشتن کتشتنی شما گور تو کو شما آیا مطلب تو امی گور میگن چه قص کټای منی زندگی انسان که است چه قص رول داشته. این گو که است گو تقریبا 2.5 میلیون سال پیش کسته ای کسته ده هندوستان کسته از منی آو ایوال شده. از پیش آوا بوده، از پیش کسته از گو آوا بوده و زمین آوای کټ کټ که مثلا شاخ مخ داره از نسل از اونا کسته از منی از نه کسته ارتقا کرده کسته گو کسته جوړ. یعنی گو از گو کسته از انسان کده از هوموسیپینز کده مطلب از پرایمیت کده ینگتره، لیکن از انسان کده بسیار بسیار کسته کونه دیگه تو خود تو اندازه دی نسبت انسان که گو کامیابتر جاندار است از لحاظ بیولوژیک. اگر کس گپ شده الان که اونم کس بسیار بسیار کس ریسنت است، لیکن اگر اونجی دیناسورز که بود نه اینج تو گو مکدی نه تو گوسپو مکدی نه تو بوز مکدی آوای کس ریز ریز آوا کس کټ کټ آوا که شما کس میگنی نه آوا کس نه وجود کس امکانی وجود از نه کس از بین مرافت. خوب نین دوباره کسته نال ما کسته دوباره طرف امزی سوال مایم. خب دیگه ای کسته سوال از چیز مگه چرا هستی وجود داره، چرا ناهستی کسته وجود نداره. خب ای کسته نشانی چیز نشون میده، نشانی محدودیت ذهن انسان را نشون میده. و امی قسم که ما تفصیل که گفتم شما فهمیدین ذهن انسان چرا محدود است. ذهن انسان از خاطر از محدوده که انسان تازه کسته ایوالو شده. یعنی انسان که است بسیار ریسنت 1300 سال تا 1060 سال دیگه خامخا ذهن انسان محدود است. خامخا که است انسان نمیتونه بفهمه که خو از مکه سال میلیون سال پیش واقعش پیدا نه، اویدنس پیدا نه، لیکن خبر نمیشه که یونیورس چقدر شده. یک چرکوی 13.8 بیلیون سال که است پیش مونده. از او پیش چیکار شده؟ چرا نمیتونه؟ چرا که انسان تازه ایوالو شده، ارتقا کرده و این طفل تانوز را این بسیار کست پیش رفته. با وجود این طفولیت کست انسان کست یک دنه مثل از خود کور یک دنه ذهین
جاندار خود گفته نمیتونی از من کامپیوتر هوش مصنوعی که بدر کرده از خود خوری ذهین کس بدر کرده آلو کس تازه او مثل تازه چند سال شده که مثلا نور عملی شده مطلب ایدیش کنه یا تا 1950 موری لیکن از او قدم پیشتر لیکن عملی که شده چند سال شده دیگه من چند سالی قصد شده شما اندازه ده که آلریدی انسان کس زود ترس مخوره که یو قصد شونه که نسل از مرکز گم کنه این کس چیز نشون ده محدودیت انسان نشون میده حد محدودیت مغز انسان نشون میده خامخا یک بلوک چیز است یکی سوال کست نشانی چیز است محدودیت انسان مغز انسان محدودیت علم انسان نشون میده و ایر نشان میده و امی که خودی و علاوه ازی امی که مثلا انسان درو خوش مصنوعی جون امیم خو محدودیت ذهن انسان که انسان میگه یار مو ذهن محدود اگر ذهن اینا از مو که ذهن تر شد اینا کس مور میتن ریپلیس کنه همین تر که انسان کس گلوب جاندارای دیگر کس از بین برده میگه همین تر نام کس میتن مور از بین ببره این سوالی که مطلب تو تصور منی که خو ما کسته چیزا کسته مو باید جوابی تمام سوالار کسته خبر باشی این کسته چیز است این اروگنس انسان است این تکبر انسان است که از یاد چی مور که چه قزریزه تازه والو شده مغز شی لیمیتید است علم شی محدوده چر خود چی چانس از اینکه انسانیت به وجود نمیداشت لا زیاد لیکن انسان کسته مادم نه ما کسته مرکزی کائنات تمام کائنات کسته برای اسم خلق شده این از نادانی انسان است که این از جهل انسان است که تصور نه که خدا تمام چیز خلق کرده کسته صرف کسته برای چیز کسته برای انسان کسته خب ما د بنیاد از این کسته ما یک گبی دیگه کسته برایشم کسته میزنم کسته تا که مطلب برای دوستا کسته کلیر شنه خب چرا که آقا کسته داوانه خوب توخ کو اینا کسته جواب نداره که مطلب بگه این چر هستی وجود نداره مو جواب داره جواب از مو چیز ده خدا رو مان کو خدا رو مان کو خدا رو مان کردم بس خدا مگه ما کسته تمام چیز خلق کردم بس آسان جواب دیگه مسئله حل لیکن سوال این است اصل کلان گبی است که تو چطور وریفای نی وجود خدا را چرا که علمی سوال ما درو گپش نمیستم بعض مردم ایمان دارن عقیده ما کسته کار ندارم اینا اینچ کسته دمنی انگلیزا کسته اینچ کسته پیش مردما کسته د اینج میتون میتن اینا مگن پیش است دو آپشن خو یا که مطلب تو بگی خو تو چرا که جواب نیه ده پیش است تو چرا که تو خبری که علم تو محدوده گپ است دمنی علم انسان کسته مغز انسان محدوده انسان تازه کسته د وجود ما ده وجود انسان بسیار تازه انسان مثل طفل خطانوز پروگرس کردن 5000 سال پیش انسان لکای خاندور یاد کرده 5000 سال میشه دیگه خودون چه اندازه ده اینی فلسفیانه سوالار که مومنی مثلا د شکلی فلسفیانه شکل چی که 500 سال از حضرت عیسی علیه السلام پیش ده حضرت عیسی علیه السلام شما خبر 2025 سال شده یعنی 2000 تا 3000 سال بگیر مکسیمم که سوالا که مودرو طرح منی یعنی تو اندازه دی که مغز انسان سوچ انسان فکر انسان چه قصد تازه الان که انسان که یک لگو 30000 سال یک تا یک لگو 6000 سال بلی زمین بوده لیکن این قصد کلان دورانی و نه لکایی میتونسته نه خانده میتونسته نه اهم سوالا میتونسته این تازه ریسنتلی 5000 سال پیش لکایی تونسته 2000 3000 میشه که این سوالا را مطرح کدو کسته شروع کرده پس مقصد ازی گپ چیز است مقصد گپ است که بعض انسان قدر متکبره و قدر کست تکبر منی زیاد و قدر چیزایی که باوجود از که خبره که طفلا باوجود که خبره انسان کست مخش ریزه باوجود که خبره که منیزی کائنات کست از انسانا کده بسیار گا کست بسیار ذهن جاندان امکان چست اونا باشه و از انسان کده بسیار چیز باشه اونا تمام از نار ایگنور نه و ایرم که مطلب یک انسان بسیار لکی بوده قدرتی که این جماعتن اونا رو تمامش ایگنور نم که نه مو مرکزی محوری زی کائنات است مقصد زی کائنات کست تمام زی کائنات کست بریزمو کست جور این تکبر انسان کست از خود کست حد نداره خب بزینام که خب وقتی چرک انسان مخش محدوده چرکی جواب زی سوالار داده نمیتونه چرک نبوده دیگه انسان تازه ماده و نمیتونه تو تازه ماده او چیزایی که 113.8 بیلیون سال شده اونها تو خبر نی چیکار ده از پیش تو لا خبر نی مو ایویدنس شي داره یک بلوک چیزاش لیکن از وجود کده پیش از سینگولریتی پیش مو نداره گو ایویدنس کسته نداره حد دیگه محدودیت انسان است برای زو کسته پس مگه برای سو آپشن نیست که تو مان کنی که یک دونه خدا وجود داره که خدا کس تمام چیزا خلق کرد خب بس تو سوال نه که برای خدا تو چیز ایویدنس داره مگه ضرورت ایویدنس نه دیگه همین که تمام کائنات د وجود ماده یعنی خود چه ایویدنس است این کس چیکار نه که مثلا تو برای زو
یک کلیمی که مونه برای یک چیزی که مونه برای زو کسته گو شواهد پیشت نمونه اگو ایویدنس پیش نه وجود کائنات در کسته در عنوان ایویدنس کسته پیش نه ایخو نموشه ایخو در عنوان زو کسته نموشه امکان ازی خو مطلب ساینسی اکسپلینیشن هم است برای که مثلا چطور کسته کائنات د وجود ماده هم مثال چطور کسته انسان ایوالو کرد این تمام ازی خو ساینسی چیزا خواسته برای تو اکسپلینیشن است پس ذره نداری که مطلب تو کسته بغیر پروردگارم کسته بغیر تصور خدام کسته تمام ازی چیزا کسته امکان شسته از لحاظ ساینسی کسته تو برای زو اکسپلین نکرد دوستا میخوام کسته برایش نه میتونم کسته برایشم کسته او چیزا رو بگم ولا اگر لا گوگل نین برایشم کسته تمام چیزا کسته معلوم میشه شاید به حساب ذره دن ویدیو باشه لاکادن ریسرچ پیپر برای کسته برایشم کسته پابلش باشه حسابی لاکادن شاید کتاب کسته برای آلریدی باشه لیکن بعضی اگر شما میخواین ما کسته برایشم کسته پیدا میتونم پس تو اینج کسته این مگه پیش از تو دو جهالت نه یک جاهلی است که انسان بگی مخشی جهالت مطلب از ما است که نادانی دیگه یعنی خبر نبودو محدودیت کسته یک طرف تو میگه مو مغز انسان محدود است خب علم انسان کسته محدود انسان کسته گفتن نمیتونه که چیز کاز کد که مثلا کسته پوری کائنات د وجود مادی از کائنات که اون زمان که ناهستی بود وجود چیز هستی وجود داشت از او پیش کسته چیز بود یا مثل از موری دیگه یونیورس است یعنی است این محدودیت علم انسان است چرا که ما برای دایرکت اوییدنس نداره پس امزو خاطر کسته برای تو کسته یک آپشنی دیگه و آپشن است که تو بگی هر تمام جزار کسته خدا قبول کرده لیکن او از طرف است که مو قبولیت خدا را مو برای زوم کسته اوییدنس نداره تو اینجام علم محدوده اونجام علم محدوده تو بگی خدا هم کنه یار خدا کسته نه تو قچیم میتونه بدینه قدان میتونه بینگر نه قچزان منی خیمست یعنی تو وریفای نمیتونه بس تو صرف کسته تو قبول کن خو این طرف هم محدودیت علم که مطلب تو میگی چطور کسته ناهستی درباره از اینکه ناهستی نان اگزیستنس چرا مو متریال تیزن تو میتونه بعضی طرف پر تصور خدا هم کسته برای مو کسته دسترس مو برو بدر او طرف هم کسته این دو جهالت برای انتخاب سیمنه انتخاب چیز است اور مردما کسته مگه اگناستیسیزم کسته یعنی اگناستیک مردما کسته اونا چیز تصور دارن اونای تصور دارم مگه تو کو ما نه او کسته شواهد دایرکت برای وجود خدا دارم و نما کسته وجود زور کسته رد میتونم خب مطلب محدودیت علم انسان است و نما کسته اینجا ما محدود ما کسته گفته نمیتونم که بیاند things کسته بیاند یونیورس کسته بیاند از این چیز است اورم کسته اینجا ما محدود است پس برای ما کسته این دو چیز کسته علم از ما محدوده پس ما کسته نه ایر قبول منم نه ایر کسته قبول منم چرا که هر دوش بنیاد چی بله چیز است بله نادانیه بله ندانستن است بله جهالت است بله کمبود علم از است ما محدودیت خورماندم ما کسته جایزی که یک چیز را اسپیکولیت کنم بریزی صرف د بنیاد وهم و گمان ایر قبول کنم یا د بنیاد وهم و گمان ایر قبول کنم یعنی خدا را رد کنم یا خدا را قبول کنم مردوش کسته د بنیاد وهم و گمان دیگه د بنیاد عقیده د جایزو کسته ما خود کسته بنیاد خود برای چیز میلم ما بنیاد خود کسته بله علم میلم یعنی ما کسته مو حدی که علم است مو چیزی که ما خبرم مو چیزی که ما ویرفاین امر کسته ما قبول نه ما رد نم وجود چرا نه ما کسته انکار منم و اینجرم کسته ما قبول نم که علم از ما کسته محدوده لیکن ما ایرم خبر استم که فریزی کائنات کسته ما مقصد چنیم ما مرکز چنیم ما قص حنبل است ما قص مستن کسته چیز است که ما کسته چیزار مانم که امکان ازی که ما د وجود مادم بسیار لکی بوده از مثلا چند ازی که انسانی وجود نداشته باشه بوده از انسان که د ذهین جاندارا کسته امکان شسته بوده امکان چسته د منی دیگه جای یونیورس اگر مثلا گو پروردگار بود اگر انتخاب میکرد شاید اونار کسته انتخاب تر میکرد شاید اونار کسته از مکد بسیار ذهین بسیار لایقتر بسیار بهتر جاندارا بوده اصلا شاید از مکد بسیار زیاد پیشرفته تر پس تو اینی چیزا کسته خب مو بری طرف چهارم کسته ویدیو کسته کافی دور دراز میشه طرف چهارمش کسته که آخریش است مطلب برای زی ویدیو ما دیگه شاید کس برای جور کنم منی زو مگه چرا که انسان کسته بای دیفالت نمیتونسته که حق را بشناسه و بگه که کی خوبه کی بد است و زمزو خاطر مردمایی که در اروپا است اونا کسته چیز را گرفتن اونا کسته دموکراسی را گرفتن یعنی مگه اونا کسته خاطر ازو کسته در من اروپا خاطر ازو کسته دموکراسی ما چرا که مردما بای دیفالت این صلاحیت نداشتن که است که اونا کسته حق و بدیر کسته از منیشی خوب و بدیر کسته منیش تفریق بتنه
حق را از ناحق را کسته و ناکسته بشناسه. امزو خاطر اونا گفته خب وقتی که ما صلاحیت نداره پس ما چیکار کنیم؟ بیا ما ووت بدی، هر کس که تمام زیاد ووت گرفت مو کسته حق است، مو کسته چیز است. ای بسیار بسیار کسته کلان چیز است. به نظر از ما که تهمت اگر ما بگم کسته بهتر است. چرا که شما خبر هستین مو ترکیمت ما در پیشنه ویدیوشم گفتم چرا که تاریخی سوال است، از سوال علمی که دیگه تاریخی سوال است. شما خبر هستین که اولین ترین دموکراسی که ماده دو کسته د چیزا ماده د خاورمیانه کسته ماده د منی یونان ماده. شما اونج خبر اونا کسته خود خو سیتی است داشتن. یک وجهی که در اونجا کسته دموکراسی ماده خاطر اونجا که او زمان اونجا مردم کسته باغ کرده در باغات کشتن. خودشون خبر هستین کسته خاص طور پر باغ زیتون کسته اونجا کلو مردم کسته کشتن. علاوه زیتون کسته می میوه های دیگر کسته اونجا مردم کسته کلو کشتن. شما کسته درخت سیب بیگر، انگور بیگر، کسته انار بیگر. خلاصه شما خودشون خبر هستین که او علاقه کسته بسیار از لحاظ میوه کسته یک میوه خیز علاقه کسته است. و ایرم شما خبر هستین وقتی که تو باغ که تو جور منی یک درخت تو مطلب که یک نهال میشنی یا یک چیزی که میشنی او کسته 8 سال میلگه 6 سال 8 سال بعد اوقات 10 سال چرکی اول نه 1-2 سال چم کسته ریزه میوه میده سه میوه کسته نمیده تا که درخت طاقتور شنه جاندار شنه دیگه برای اینکه پراپر و میوه بده فول بلی چیزا باید درختا باید کسته خوب تنایش کسته موتش نه کلو شاخله داشته باشه خوب مطلب کسته ریشش طاقتور شنه تا بس امزو خاطر کسته او صحیح کسته تور میوه دو شروع دیگه او مردما کسته اکثر و علاقه کسته مردما چیز بود مردما کسته باغ داشت باغ یا خو مثلا کسته تو زمینداری نه که فرض مثال کسته تو موری گندم کشته گندم ری چیکار نه که تو د بهار کې کشت کړي خو تو د اخر تاويستو کسته یا د شروع پاییز یا د پاییز کسته تور درونه دي که گندم کسته میرسه موم سال کسته حالا فرض مثال تو دال کشتنی یا چاول کشتنی همون سال کسته تو میرسه لیکن اگر تو باغ نی تو باید 8 سال صبر کنی 10 سال صبر کنی تا و د میوه بای بزو زمان کسته مردما کې منیخ کې جنگ کې موکت بزونا کسته چکار میکرد که میماد باغای یک کٹ کو یا بغار کسته در بدی بس تو باید 8 سال دیگه صبر کنید. یعنی هر جنگی که موشد برای 8 سال بعد چی کسته مردما بیله تایم میلگید که اونا کسته دوباره باغ کن. بس امزو خاطر مردما برای زی که اختلافات خور کسته در یک طریقه حل کنه که هم شمول باشه. اکثر مردمایی که سیتیزن بودن یا شهریت داشتن یا سری طاقت کی بودن یعنی صاحب زمین بودن صاحب باغ بودن صاحب طاقت داشتن. ما غلامار گپش نمیزدم ضعیف آدمار گپش نمیزدم ما و دوباره میگم صاحب حیثیت بودن یعنی زمین داشتن باغ داشتن چیز داشتن اونا کسته نگفته خوش مو شهری میشی مو کسته فیصله از خود خور کسته در توری چیز مونی مو کسته در توری حقی رای دهی دیگه یعنی حقی ووتینگ کسته اینی کسته بنیاد چی جور بنیادی از این کسته یک ضرورت اقتصادی از من مردم کسته بودن برای اینکه اونا کسته سرمایه کسته محفوظ کنه چرا که دفعه که اونا اختلاف میکردن جنگ میکردن تو چیکار نه دیگه یا که تو آدم شی بکش اونا که تو تانه بس باخش تو کسته تباک بس پوشچی بس دیگه باغات رو جور کروش بس امزو خاطر کسته منی چیزا کسته چرا مات در اینجاست خاطر از او مات شما سیم اموگه بسته که اکثری مردم کسته چیکار کرده که اونا کسته زمینار قبضه کرده دمنی یوروپ هم شما خبر هستین که یک کلان حصه مردم کسته اونا به زمین بودن اونا کسته کار میکردن یا حتی حق نداشتن که زمین خوریله کنه از یک شهر تا دیگه شهر بوره بغیر اجازه دی چیزی کسته و دویم کسته بادشاه کسته بادشاه هم کسته قد چرچ یک جایی بوده بادشاه کسته دیگه جایی بوده اختلافات از نام کسته باز اونجا انقلابات میشه شما خودشون شندین انقلاب فرانسه شندین نزوبت کسته دمنی خود برطانیه کسته از اول انقلابا ما وستسته بادشاه اختیارات محدود میشه یا اختیارات است دیگر شما اونایی که زمیندار اونا کسته اختیارات مورد مردمایی که مزارع بده اونا است آزاد میشن و اونا حق یک از حقوقی که اونا داده میشه حقوقی چیزا کسته داده میشه. خب اینال مو کسته فاست رو کسته منی امریکا مگر شما کسته باین تو کن اینجم کسته نه البته دموکراسی کسته واقعا کسته اینجا گبی حق و چیزا نیست یعنی مثلا کسته زینی است که مطلب کی راست است کی دروغ است خب کی حق است کی کسته نه حق است اینجا مسائل از او علنی است دیگه موضوع خاطر و آدمایی که بنیانگذارای دموکراسی و اونایی که مطلب اهل تفکر شد اهل سوچ بود اینم زمانه یونان قدیم کسته شما تو کنه افلاطون برای که حکومت هجوم کسته نه و هو هجوم کسته
مردمایی که طاقتور بود سعی زمین بود اونا را کسته زمینایش از پیش نگره یا مثلا کسته خودون از نار کسته قانونی نقشه بزمزو خاطر تصوری چیز ده تصوری فلسفر کینگ ده که مثلا کسته عاقل ترین انسان کسته یعنی فلسفر کسته او کسته دینوانی حکمران کسته باشه و او کسته زمانی معاشره کسته یک معتدل معاشره جور کنه در بنیاد عدالت جور کنه. خب شیام کسته فقهای شیام کسته اینمی تصور کسته گرفتن اونا کسته خود جای فلسفر کسته تو فقیه کسته میری مجتهد که ما میگیم زو خاطر مزمی تصور ولایت فقیه کسته بیسیکلی اونجونش کسته باروش ده اونا کسته از اینجا ایدیا قبض گرفتن. منی امریکا هم کسته شما خودتون خبرین وقتی که این جماعت انقلاب شد اینجا حکومت بنیانگذاری شد اونایی که سوچ میکرد اونام کسته میر سوچ کرد گفت خو اینج کسته مثلا اکثر مردم کسته زمیندار دی اونایی که انقلاب کرد اونا اکثر زمیندار مردم بود نه چرا خلاف تکس کسته قد حکومت برتانیا کسته جنگ کرد و اونام کسته گفت خو یا اگر مو حکومت مردمیر خو مو میری دیگه مردم د بنیاد ووت خسته حکومت در انتخاب مونه لیکن باز اکثر مردم کسته غریب دیگه باز اونا کسته چیکار میتونه اونا کسته میتونه کسته نماینده انتخاب کنه نماینده از کسته قانون پاس کنه که زمینه از مور کسته بگیره باز همزو خاطر اونا نه صرف کسته پراپرتی لا کسته مطلب یعنی پرایوت پراپرتی مثلا حق است تو کسته دینوان انسان قائل کرده پرایوت پراپرتی استور کسته محفوظ کردن یک گب کسته و دوم گب کسته طاقت در کسته اینا کسته سه حصه کسته تقسیم کردن تاکه مثلا یک گروه کسته طاقتور نشنه که کسته بیتنه بله پوره معاشره کسته می زمینای مردمار تقسیم کنه دولت مردمار کسته تقسیم کنه یعنی دولت کسته اونا سه تقسیم کردن طاقت در کسته یک کسته مثلا کسته اگزیکتیو مثلا کسته صدر است و وزیر دیس باقی اونایی که قانون پاس کنن مثلا کانگریس است و اونایی که قانون رو تر چیزا منه اینترپریت مثلا کسته سوپریم کورت تو خنم مثلا اونا کسته سه تقسیم کرده برای چیز کسته صرف برای امزی که مثلا چرکی مردم کسته ووت که میده اونا کسته در برابر خوبی و بدی نمیده برابر حق و ناحق کسته نمیده مردم کسته صرف برای چیز میده برای مفاد میده خوب کسته کی کسته میتونه مفاد از مرد کسته توخ کنه و یک وقت میتونه مفاد اکثری مردم کسته اونا میتونه بسیار صحیح نباشه دیگه هجوم وری کسته انتخابی هجوم کسته بازو کسته میتونه چیزا کنه بازم خاطر اینا کسته انت سیفتی ولا چک اشتن که مثلا گوتم نشنه که او تر غلط فیصله کسته کنه حکومت د بنیاد اکثریت کسته خواهش اکثریت تر باشه که کسته پوره معاشره کسته نقصان بده. خب دوستا کسته ویدیو کافی کسته دور دراز شد ما همینجی کسته ویدیو کسته بندم شما اگر گو سوال دارین شما گو جای کسته اعتراض دارین تنقید دارین شما کسته بهتر خیال دارین بهتر اکسپلینیشن دارین یا شما کو جواب دارین بهتر جواب دارین یا جوابای از مر کسته دارین در هر صورت ما کسته خوشحال میشم که سوال تنقید اظهار خیال هر چیز کسته دزما کسته برسه خیال قبیلن روز تیم تو عمرین روز شم خوش شاوتین تو نشاوشم خوش جان تشکر